سلام به دوستان عزیز برنامه این شاخه های این درخت کهن. ناصر شاهین‌پر هستم. راجع به شکلگیری تصوف و عرفان و بعد رونق خانقاه ها قرار بود صحبت بکنیم. در گفتار قبلی نسبت به ریشه ها و عوامل پدید آمدن، البته نه عوامل پدید آمدن، در ریشه های تفکر و ریشه های نظری عرفان به اختصار براتون صحبت کردم، اما زمینه اجتماعی که مناسب بود برای به وجود آمدن این نهله های فکری هم مهمه و اون این است که در جامعه ای که ظلم و زورگویی و ستم وجود داره و در مقابل یک گوشه امنی وجود داره که تو میتونی از گرسنگی نمیری و ضمناً خودتو به خداوندم نزدیکتر بکنی و از این قیل و قال این جامعه و این داروغه و این محتسب و نمیدونم اون امیر و این انواع این زورگویی ها بیایی خودتو بکشی بیرون، از مهلکه این نوع زندگی پر درد و رنج و پر مشقت خودتو بکشی بیرون. اما از اونجایی که دین و اعتقادات دینی به شدت مثل یک ابر تیره سایه انداخته بر این جامعه، جامعه اسلامی یه اکنونی که ما داریم صحبتشو میکنیم، مردم افواه شروع میکنن به ساختن کرامات، معجزات برای این دراویش بزرگ خانقاهی. اینها رو خودشون به خودشون نسبت نمیدادند یا علنن و یا به وضوح به خودشون نسبت نمیدادند، مدعی این بودند که با خداوند در رابطه هستند، مدعی این بودند که ما به مقامی رسیدیم که اگر دانشمندان میدانند ما میبینیم. از این ادعاها می کردند، شطحیات و طامات که در ادبیات فارسی آمده همینه که اینا ادعا می کردند که ما موجود برتری هستیم، ما با عالم غیب در ارتباط هستیم، از عالم غیب برای ما پیام و سروش میاد و ما به اون حرفا گوش میدیم و به اون حرفا زندگی می کنیم. اما مردم این رو گنده کردند، مردمی که تمام باورهاشون باور متافیزیکیه و از روی خاک و روی زمین هیچ نیرویی رو سراغ ندارند و هیچ قدرتی رو برای خودشون قائل نیستند، اینها این نوع مشایخ رو به درجات عالی رساندند و اعلام و معجزات بسیار زیادی به اینها نسبت دادن که این دیگه این معجزات رو خود مشایخ به خودشون نسبت نداده بودند. فلان صوفی میتونه از روی آب رد شه، فلان صوفی میتونه از روی آتش عبور کنه، فلان صوفی نظر تمام مجتهدین عصر رو خواند و پیش از این که این دیگه در مقامات شیخ ابو سعید ابوالخیر هست که نوش نوشته که رفتن پیش سلطان محمود گفتن آقا این درویشیه که میره رو منبر به جای اینکه آیه قرآن بخونه شعر میخونه، بیت میخونه. سلطان محمود گفته آقا این کارا به ما ربط نداره، به آقایون علما مراجعه کنید، هرچه اونا دستور دادن. به علمای نیشابور مراجعه میکنن، این حرفا رو به اونها میزنن، اونها میگن بله اینا مردمانی اباهه‌گرند، اینها دین رو پشت سر گذاشتند، شریعت رو پشت سر گذاشتند، اینها باید کشته بشن. مریدان شیخ میان به شیخ میگن که شیخ ناچنشسی که اینها میخوان روز جمعه بعد از نماز روز جمعه همه ما رو بکشند. شیخ میگه ناراحت نباشید. شیخ اون خواجه حسن مؤدب ظاهرا پیشکارش رو میفرسته به بازار، میگه تو برو از اون لوزینه فروش یک مقدار لوزینه بخر، اصلا این مسقطی نمیدونم راحت الحلقوم ما بهش میگیم، حالا بخر ببر در خانه فلان حجت الاسلام بگو که
بوسعید گفت که شما اوائل ماه رمضان از جلوی این دکان لوزین فروشی رد می شدید و هوس کردید که برای افطاری از این لوزینه داشته باشید، ولی نخریدید و رفتید. حالا من برای شما می خرم. از در فلان مغازم کله پاچه بخر، ببر به فلان شیخ الاسلام بده و بگو که شما هم هوس داشتید کله پاچه بخرید، خجالت کشیدید داخل شید و بخرید. آقای من گفتن که ما برای شما خریدیم و فرستادیم. یعنی بوسعید بلخیر اذهان مردم رو میخونده. اینها هم اینا رو میخرند و میبرن به اون شیوخ میدن و اون شیوخ هم میان دور هم دیگه جمع میشن، میگن آقا این یه کسیه، اینو نمیشه کشت، این کشتنی نیست، این تمام ذهن ماها رو خونده، این یکی از اولیاه ما، دست اونو به خونه این آغشته نمی کنی. در نتیجه روز جمعه در حالی که مریدان مثل بید می لرزیدن از ترس کشته شدن، شیخ میگه که نترسید بریم به نماز. میرن پشت سر اون آقایون وای میسن نماز میخونن و بعد از نمازم اون شیوخ بزرگ میان خم میشن، به اینا احترام میگذارن، تعظیم میکنن و میرن. اینا رو میگن همون شطیات و طامات. اما این کرامات و معجزات رو افواه مردم عامی به اینها نسبت میدن و اینها میشن معیارهای بزرگ اخلاقی اجتماعی. و این وقتی که یک توده عظیمی باور داشته باشه که یا آدمایی روی زمین را میرن که میتونن فکر و ذهن دیگران رو بخونند، خب معلومه کار به کجا میکشه دیگه. در این دور است که مردم شروع میکنن به کیمیاگری بنا به دستورات همین شیوخ که میگه که اگر تو چله بشینی، اگر تو در این چله این کارها رو بکنی، این غذاها رو نخوری، نمیدونم روزی یک بادوم بخوری، اینقدر نماز بخونی، اینقدر ذکر خدا رو بگی، دست به سنگ بزنی طلا میشی. حالا اون با یه نیتی این حرف رو زده که معلوم نیست چیه، اما گروه گروه مردم میرن چله میشینن و بعد از چله نشستن شروع میکنن به نه به عنوان کیمیاگری به معنی شیمی امروزی که برن محلولهایی رو یا موادی رو با هم قاطی بکنن ببینن چه نتیجه ای میده. تمام تلاششون این است که طلا بسازن، یه شیعی بسازن که اون شیع رو بزنن به مس، مس تلاشه، بزنن به آهن، آهن تلاشه. عمرها رو این کار تلف کردند و از این مسیر هم کوچکترین کشفی، کوچکترین اختراعی به دست نیامد، به دلیل اینکه مبنای علمی نداشت، در کل یک مبنای متافیزیکی داشت. و این بدین گونه تمام نیروها، تمام نمیدونم امکانات پیشرفت و ترقی از جامعه سلب شد. مردم رفتن به یک امور واهی متوسل شدند و باور کردند. یا آدم دیگه ای بلند شده از کرمانشاه را افتاده رفته به یک شهر دیگری، در محراب یک از این شبستونای یکی از این مساجد اون شهر، حالا نمیدونم قزوین همدان یه جایی، یه شیخ خیلی خیلی با کرامتی رو ملاقات کنه. بعد در حین صحبت با شیخ به شیخ میگه که قربان، ما شنیدیم که شما در شهر ما همه معتقدند که شما میتونید از روی آب راه برید. میگه ها، این رو از این متولی مسجد بپرسید، اون بهتر از من این رو میدونه و برای شما شرح میده. این موقع خداحافظی میره پیش متولی مسجد، میگه آقا این داستان از روی آب راه رفتن شیخ و شما به ما بگو، چون خودش گفت شما باید به من بگی. گفت آقا این یه دفعه اومده بود اینجا وضو بگیره، افتاد تو حوض، داشت خفه میشد، من پریدم گرفتمش. اما مگه میشه جلوی مردم رو گرفت؟ وقتی که مردم دچار چنین باورهایی میشن، دیگه کسی جلودارشون نیست. در قرن بیستم مگه ما یادمون رفته که در تهران مردم دانشگاه دیده، مردم تحصیل کرده، دکتر، مهندس، انواع
نمیدونم مکانیک، آدم فهمیده، انواع این آدم ها سرشون کردن با آسمون که چهره آقای خمینی رو روی ماه ببینند. ببینید که چگونه موند تو جامعه، چگونه این افکار موند، چگونه این نهله اجتماعی فرهنگی هر اسمی میخواییم روش بگذاریم سبب شد که مغز کاملا بازنشسته شه و قلب جانشین مغز بشه و همه امور دنیا به وسیله قلب یا به وسیله دل انجام بشه. این دلی که این عضوی که ما اسمش رو گذاشتیم دل، که در حقیقت از نظر پزشکی قلبه و یک عضله حرکت دهنده خون و انتقال دهنده خون در بدن و کارش اینه فقط، ولی این میشه مخزن اسرار، این میشه منبع تمام علوم دنیا، تمام دانش‌های دنیا. و تمام دانش‌های دنیا، نه این دانش‌های امروزی، نه اون چیزی که فرض کنیم فیزیک اتمی، نجاری، هیچ کدوم اینا نیست. فقط دانش این است که از عالم غیب یه خبری برای من بیاد و من یه جوری با عالم غیب و با سروش‌های غیبی ارتباط برقرار بکنم. خب شما وقتی به ادبیات هزار سال گذشته نگاه می‌کنید، میتونید یک مثال بیارید، یک شاعری که از مغز حرف زده که بگه مغزم به من گفت که این کارو بکنم، فکرم به من گفت که این کارو نکنم. نه، آنچنان میخ دل کوبیده شد در این فرهنگ، آنچنان مغز رفت و آنچنان دل تصمیم گیرنده شد، دل آگاهی دهنده شد. دلم گواه نمیده که این کارو بکنم، دلم گواه میده که این کارو بکنم. خود من همین ایام، همین چند سال پیش مقاله ای نوشته بودم که در این مقاله جایی نوشته بودم که فکر من در این مورد مثلا گواه نمیده. سردبیر فکر رو خط زد، جاش دل گذاشت. اینقدر ما فرو رفتیم، اینقدر عوض شد همه چیز یک باره. ما از این داستان عرفان و تصوف و نمیدونم این که اینها فهمیدن که دوست پنهان خدا هستند و شادبانی کردند و بلند شدن، پای کوبیدن، رقصیدن و تعیش کردند در خانقاه ها، ریخت و پاش فراوان کردند، فرستادن این منشیاشون رو از بازار، از تجار پول بگیرند، اونها میدادند. مهم این است که اونها هم میدادند و بعد اوقافی ایجاد شد برای خانقاه ها و از محل اوقاف همینطور سفره‌های رنگین گسترده شد و اینها خوب خوردند. میگن که بوسعید بلخیر در یک مهمانی بزرگی که برای مریداش داده بود، 4 من عود یک جا ریخت توی تنور. گفتن چرا همچین میکنی؟ گفت بگذارید همسایه هام این بو رو بشنون، لذت ببرن. افتادن به این تعیش‌ها و خوشگذرونی‌ها با ادعای این کرامات، با ادعای این، با همین شطیات و طامات. و جهان ایرانی به جای اینکه پرسنده بشه، تجسس بکنه و مشکلات رو حل بکنه، مجهولات رو آشکار بکنه، افتاد به یک مرحله‌ای که انگار همه چیز رو تو داری، میدونی، میبینی، دیگه به اینها احتیاج نیست، دیگه اینها علم ثانویه هستند، ما به علم ثانویه هم احتیاج نداریم، ما میبایست فقط ایمانمون رو پاک کنیم. ایمانمون که پاک شد، در همه چیزها رو به ما باز میشه. و فکرم نباید بکنیم، فکر شک میاره، شک کفر میاره.
این که میگه پای استدلالیون چوبین بود، چرا این حرفا میزنه؟ میگه دنبال استدلال نرو. کسی که دنبال استدلال میره انگار رو دو تا پای چوبی داره را میره. باید تمام دانسته های روزگار، دنیا، گیتی بیاد بره تو قلب تو، برو کاری بکن که این دریچه، این دریچه قلبت رو به این نور، روی این منبع دانش باز بشه. این مجموعه این موهومات در دوران انحطاط فرهنگی اونها هم منحط شدند. تازه در موقعی که انحطاط فرهنگی نبود و رونق علم و دانش بود و خانقاهای بود مربوط به همین جنید و بایزید و نمیدونم آدمایی مثل حلاج و اینها، خب اینا یک معنی رو که کشف کرده بودند که ما دوست خداوند هستیم، ما آفریده خداوند هستیم، ولی خداوند ما رو آفرید برای اینکه یک بار امانتی رو دوش ما بذاره و ما این بار امانت رو روی زمین بگذاریم، زمین روی کره زمین بگذاریم و نام خداوند رو متجلی کنیم. پس بنابراین ما طرف خداوند مأموریم که نام خداوند رو متجلی کنیم، ما کارگزار خداوند هستیم و خداوند به ما محتاجه، ما عاشق او هستیم. این عشق دو سویه است از طرف ما دوتا و بنا به همین مصلحت بوده که خداوند ما را از بهشت بیرون کرده. خب حافظم میگه که در گوشه سلامت تا کی توان نشستن. من یادم میره ابیات رو، ولی برید بهش مراجعه کنید. میگه در گوشه سلامت تا کی توان نشستن وقتی که چشم ابروی تو داره غوغا به راه میندازه. من باید بیام از اون بهشت بیرون و عشق خودم رو به تو بگم، عشق خودم رو اعلام کنم و بعد وظایفی که مربوط به این عشق هست انجام بدم. خب در نتیجه در دستگاه عرفانی و در این سازمان تصوف و عرفان ایران یک دستگاه فکری به وجود میاد. این که این دستگاه فکری رو حالا سر تا پاش رو نگاه کنیم ببینیم چیه. یک، انسان شناسی، خداشناسی. انسان شناسی از طریق خداشناسی به دست میاد. تو اول باید خدا رو بشناسی، بعد بیای انسان رو تجزیه تحلیل بکنی. خب میگه خودت رو بشناس تا خدای خودت رو بشناسی، از اینجا اومده. فرشته شناسی، بعد این ستا رو باید بدونی. در تمام این غزلیات حافظ یا در اکثر غزلیات عرفانی حافظ وقتی میگه رقیب، منظورش این فرشتگان هست که با ما رقابت کردند. وقتی میگه حسود، شیطان میگه که به ما حسادت کرده. حتی وقتی میگه زاهد، بیشتر ایام منظورش از زاهدین زمینی نیست، منظورش زاهدین آسمانی است، یعنی فرشتگان خدا که مرتب دارن خدا رو سجده می کنند. در بعضی جاها که صریح و روشن داره به زاهدان ریایی بدبیرا میگه و انتقاد میکنه، اونا زاهدان زمینی هستند. در بسیاری از اشعار عرفانیش این زاهدان همین فرشتگان آسمانی هستند. یک مرتبه تمام امکانات زمینی از یک جامعه حذف میشه، فراموش میشه و تمام توکلهای به آسمان، تمام امیدهای به آسمان و متافیزیک جاش رو میگیره. این دیگه اوج انحطاط فرهنگی یک جامعه است. به خصوص که وقتی که ترکان حکومت‌های خودشون رو آغاز میکنن، یعنی از اوایل قرن پنجم آغاز میکنند و با اون اعمال و رفتارشون و بدون توجه، برای اینکه ایرانی نبودند، بدون توجه به آداب و مراسم ایرانی و احترام به فرهنگ ایرانی و توسعه و رونق فرهنگ ایرانی، اینا رو همه رو فراموش کردن. یه مشت مردم شبانکاره، یه مشت چوپون آمدند و
از بسیاری جهات ما رو از یک مرحله تکامل تمدنی هم عقب روندن. یعنی ما مردم کشاورزی بودیم که میتونستیم با توسعه کشاورزی و با افزایش محصولات کشاورزی دوران بورژوازی و تجارت خودمون رو آغاز بکنیم که داشتیم میکردیم. یک مرتبه مردمانی میان به ما حکومت میکنن که زمین رو برای مرتع میخوان، به کشاورز دیگه چندان اعتنایی نداره، اینقدر که غذایی فرهمشه کافیه. در حقیقت ما رو از نظر تکامل بشری مرحله از دوران کشاورزی ما رو بر میگردونن، هلمون میدن به طرف دوران شبانی. مملکت هم پر میشه از قبیله، از ایل. اینها ایلهایی هستن که 90% وارد این مملکت شدند. ما داشتیم، ولی ایلات ما در اثر ارتباط با سازمان و تشکیلات اداری داشتن به تدریج شهرنشین می شدند. شما توجه بکنید که همین زمان صفویه که ما میخواییم صحبتش رو شروع بکنیم، 374 بر اساس تحقیق آقای احسان یارشاطر در یک رساله ای نوشتند، 374 ایل و قبیله در ایران بوده در این دوره، که اینا همشون یا اکثرشون آداب و رسومی داشتن که با آداب و رسوم ما ایرانی ها ارتباط نداشته. حالا اون سوای خودش. این که فکر یک مرتبه از یک جامعه زایل بشه، اندیشه زایل بشه، تفکر منع بشه حتی، و آدمی که پیروان زیادی داره، مریدان بسیار زیادی داره، مدرسه داره، خانقاه داره، و نمیدونم وقتی که از خانهش به خانقاه میره 400-500 نفر از شاگردانش پشت سرش پیاده را بیفتن میرن میان، این آدم میگه پای استدلالیون چوبین بود. اما شعرهای قشنگی هم گفته، غزلیات بسیار زیبایی هم گفته. ما از ایشون یه ارث ادبی بردیم، ما از این آدم ها به طور کلی یه ارث ادبی بردیم که زیباترین شعرهای عاشقانه برای ما باقی موند، زیباترین اشعار شیفته جنون آسام عاشق برای ما باقی مونده. خیلی خوب، بله مونده، اما چه طرز تفکری اینها برای ما به جا گذاشتند و رفتند، اون مهمه. اینی که ایرانی در قرن هفتم، هشتم، نهم، دهم جوینده نیست، سوال کننده نیست، نمیخواد هیچ چیزی رو کشف بکنه، روزمره داره زندگی میکنه و میره جلو. یک، در اثر تمام اچافاتی که بهش شده، در اثر تمام این جنگ ها و نمیدونم جنگ های محلی و از بین رفتن زاد و رود و خانه و زراعت و زندگی و همه چی که هر جنگ اینا رو با خودش می آورده، دیگه تمام فکرش این است که گلیم خودش رو از آب بیرون بکشه. این آدمی که میخواد گلیم خودش رو از آب بیرون بکشه اصلا مجال اینو پیدا نمی کنه که مصالح عمومی رو هم بهش فکر بکنه. در نتیجه ملت ایران به یک ملتی تبدیل میشن که مصالح فردیشون به مصالح عمومی حتی همسایه دیوار به دیوار مرجحه. حالا در طول این تاریخ شما اینا رو میبینید، به خوبی اینا رو میتونید مشاهده کنید. این بیفکری، این بیفکری، این فرار از تفکر چه نتیجه ای میتونست در طول 200-300-400-500 سال به وجود بیاره؟ حالا ما میخواییم وارد عصر صفویه بشیم، تمام زمینه های اجتماعی اینه که عرض کردم، یه عده‌ای تو خانقاه ها هستند، یه عده‌ای باورمند به خانقاه و مرشد هستند، یه عده‌ای هم که به حجت الاسلام ها و به مفتی ها
دنبال روی میکنند. این هر دو قطب یک نکته گیتیانه توشون نیست، یک نکته مربوط به زندگی مادی بشری توش نیست. خب بنابراین این مجموعه رو ما اسمشو اگر بگذاریم دوران انحطاط فرهنگی، اجتماعی، اقتصادی، اخلاقی، خودمون به خودمون فوش دادیم، خواستیم تاریخ ایران رو لکه‌دار کنیم. حالا ادامه این بیفکری رو بگذارید من این بحث رو امروز خاتمش بدم. واقعا ادامه این بیفکری رو شما در مراحل بعدی میبینید، در مراحل مدرنیته و مدرنیسم جامعه خودمون میبینیم. این دیگه عجیبه. ما بعد از مشروطه که پا به جهان مدرن گذاشتیم و تلاش کردیم که نمیدونم مدرن بشیم، امروزی بشیم، قوانین امروزی رو بیاریم برای خودمون پیاده کنیم و اصول امروزی بشریت ازش پیروی بکنیم، حالا یه رضاشاهی پیدا شده که میخواد به سرعت این مملکت رو چهرهش عوض بکنه، به سرعت میخواد این دیوارهای مخروبه رو ورداره دیوار درست بگذاره، این ساختمانهای گلی رو ورداره ساختمان در آب، یه ساختمان آبرومندتر بگذاره، جاده سازی کنه، راه آهن بسازه، دانشگاه بسازه، نمیدونم شناسنامه برای من تو درست کنه، هزار تا کار داره. خب این آدم به خاطر اینکه هزار تا کار داره و مردمانی هستن که هیچ نوع همراهی نکردن، ما در مورد امیر شعبی دیدیم، در مورد قائم مقام دیدیم، کسی دور برای این آدم ها جمع نمیشن. بنابراین با یه روش دیکتاتوری میاد کار خودشو دنبال میکنه. این روش میگه که آقا به مردم افتخار بفروشید، به مردم بگید که شما مردم بزرگی هستید، شما مردم شایسته ای هستید، شما مردم لایقی هستید. حالا کسی نیست اینا رو پیدا کنه بگه. میان تاریخ درست میکنن برای کتابای درسی مدارس و قهرمانان تاریخ دقیقاً همون آدمایی هستند که این مردم رو قتل عام کردند، دقیقاً همون آدمایی هستند که سبب عقب ماندگی و بدبختی این مردم شدند. رذل‌ترین عناصر تاریخی میشن افتخارات. حالا افتخارات اسطوره‌ای، آره اونو سر جاشه، آرش کمانگی رو داریم، آریو برزن داریم، نمیدونم کوروش کبیر داریم، که هی میگیم کوروش کبیر، کوروش کبیر، که هنوز که هنوزه ما تاریخ کوروش کبیر رو به درستی نمیدونیم و این آدم رو هم نمیشناسیم، ما فقط ازش یه لوح داریم و فقط هم با اون افتخار میکنیم. بگذاریم، وقتی من داره پایان میشه، به پایانش میرسه، همین موقع که دستور حکومتی است که مردم رو با افتخاراتشون آشنا کنید، میرن تو تاریخ میگردن برای کتابای درسی آدمایی رو میگذرن که قاتل ایرانی بوده، کوچکترین خدمتی به فرهنگ این جامعه نکرده، کوچکترین خدمتی به سیاست، سپاه، نمیدونم تمامیت ارضی نکرده، برای اینکه نمیدونستی، برای اینکه اینقدر فرهنگ سرش کوبیده شده بود، اینقدر یک موضوع فراموش شده ای بود، تا اینکه یواش یواش خارجی ها بیان برای ما تاریخ ادبیات بنویسن، بیان برای ما تاریخ شاهنشاهیمونو بنویسند، ما آنچه که راجع به تاریخ میتونیم مطالعه کنیم خارجی ها نوشتن برامون، آنچه هم که خودمون نوشتیم رو دست خارجی ها برداشتیم نوشتیم، ما یه تیله کوچک، تیله، یه استکان، نمیدونم یه قاشق، یه نمیدونم چی بگم، یه قلاب کمربند، من ایرانی هنوز از زیر خاک در نیاوردیم، همه رو دیگران اومدن برامون در آوردند. اینا حاصل یک انحطاط بزرگ فرهنگی است. میخوام ببینم این آثارش
در زمانهای مختلف روی جامعه ایرانی چقدر بوده و چقدر ما رو عقب نگه داشته، چرا ما عقب موندیم. فعلا شب روزتون بخیر.